بسم الله الرحمن الرحیم. دوباره انجام میدم. ماریم بله انسر دادی ماریم در کجا بله پیکچر از بله پیکچر ماریم میدونن پیکچر میاریم دیگه. پیکچر که سایش کلانه سایش اینجا قسمت رو میتونم ریزه کنیم درسته. سایش ریزه شد دیگه. بس اینی اگه بیرون کلیک کنی اینجا فرمت چرا فرمت پیکچر رو نشان نمیده. در بله پیکچر کلیک کو بس فرمت چه نه بله فرمت کلیک کنی قسمت رو نشان میده تمام سنتینگ ها فرمت که کلا مربوطی पिक्चर میشه. باز اینجا است بک‌گراند ریموو بک‌گراند بله کلیک کن. باز اینتر که کنی بک‌گراند پیکچر را ریموو کنه درسته. تو که بک‌گراند چه ریموو شده نه پاک شده. باز کنترل زد میزنم پس حالت اول به اندو کنه. باز من بله فرمت شه اینجا قسمت بله کلیک کنم. دیگه ما میخوایم اینتر نکنم میخوایم سیتینگ کنم چون ما میتونم حالت عادیش که اینتر زدم هیچ کار شد اما برکای زیر ریموو کرد نه فقط خود گله اشتک. آره ما میخوایم آره ما میخوایم که یعنی برکش باشه دیگه او پاک نشود فقط بک‌گراندش ریموو شود چوبش باشه. به اون صورت چیکار می‌کنیم اینجا چند تا آپشن داره. یکیش هست مارک ایریا تو کیپ یعنی جاهایی که میخوای دیلیت نشود پاک نشود توسط از این مارک کنه نشانی کن جاهایی که تو میخوای ریموو شود باز توسط از این مارک کن. فهمیده شد؟ باز مارک که از پیشت غلط میشه باز توسط این مارک کن او رو ریموو میشه. پس اون مارک ریموو میشه. دیسکارد آل چینجز تمام چینجز یعنی تمام تغییرات که تو دوله ازی آورده او رو کنسل کنه. باز اینیش که است کیپ چینجز هر تغییرات که بیاری او رو اکسپت کنه. فهمیده شد؟ حالا ما این رو انجام میده. ما رو بله مارک ایریا تو کیپ ما میخوایم که این قسمت یعنی چوب ازی دیلیت نشه مارک کنه. فهمیده میشه؟ ما میخوایم یعنی برکز دیگه این قسمت هم کمک سو آماده بله این میده نگه نیره. فهمیده شد نه؟ اینا کسی اینتر را یک دفعه میزنم تو خودم که چی گفته تو که برکای شمات نه؟ قچوب شه اما تو بس دقیق کار که خب برای اینطور صحیح ما هم تو زدم به طور مثال دیگه این حاله اینجا هستم مارک ایریا تو ریموو جاهایی که ریموو نمیشه و تو میخوای ریموو شوه با توسط این مارک کن. لیزه کلیک کن به طور مثال ما میخوایم نیم انزیگول ریموو شده. فهمیده شد؟ چیکار کن تو که نیمی گل را چیکار کرد؟ صاف شد. پاک شد ریموو کرد نه؟ این خلاص. باز این مارک است اشتباهی غلطه چون که گول رو نمیشه کات کرده. زینزی دیلیت مارک بزن این رو پس ریموو کنه. مارک های غلط کرده درسته؟ بنده شد؟ باز دیسکارد چنجز بزن تمام چنجز که کرده پاک میشه. فهمیده شد؟ بریم در اینجا قسمت اینی کیپ چنجز بزن اما تغییرات که آورده او رو اکسپت کنه. فهمیده شد؟ باز بریم در قسمت چی؟ اینجا است کرکشن. این بله چی کار کنه؟ بله نور از تصویر کار کنه درسته نورش تغییر میده و رنگش تغییر میده توسط نور. فهمیده شد؟ بعد میریم در اینجا قسمت کلر اینی که بله رنگ از کار کنه رنگش تغییر میده بیشتر. بعد میریم در قسمت آرتیست که افکت میده. درسته؟ افکت های مختلف میتونه خیره مکنه این قسمی. باز میریم بله اینجا ای کمپریز کنه کمپریز یعنی سایزش خورد میکنه. باز میریم در قسمت چیز کلر در اینجا قسمت دومش اینجا چنج پیکچر اگه خوش نامد میتونی بلیزو کلیک کنی باز چنج ونه قد هر تصویر که میخوایی مستقیم دمزو سایز در جایش تبدیل ونه. فهمده شد؟ باز بریم در قسمت ازی اگه افکت رو بلیزی اپلای
کاش که زنگ اومده. تو کوئی افکت اپلای کردن قسمی باران جور شده نه؟ باریش هم دبلش همونطوره؟ گوت صاف هم دارم شاید. اینطور یک رقم افکت آمده تصویر اصلی تغییر داده دیگه. انتر آره بارش رقم اینال شد. آره با زینال من اینال شد. میخوایم ایره پس حالت اولش بیارم لینزی بیارم اینجا است ریست پیکچر کسته پس حالت اولش یعنی افکت را پاک مونه فهمیده شد؟ باز میریم در قسمت چیز ریست پیکچر سایز چرا کلان مونه پس چون ما ایره ریزه کرده بودیم نه پس کلان مونه باز بیاد اینجا قسمت از اینجا کسته چیز رو اپلای مونه باردر اپلای میشه برایش فریم فهمیده شد؟ فریم های مختلف از سایز های سایز میتونه خورد کنه باز میریم در اینجا قسمت اینجا است باردر رنگ میتونه باردر بیدر باشه هر رنگ خاص رایش ها؟ امو بادر چی گفتم؟ آره اینجا رنگ های مختلف دیگه خب بس نو کلر اچ رنگ پاک مونه کاملا اینجا رنگ های مختلف رو میتونی انتخاب کنی از قسمت هم میتونی رنگ انتخاب کنی برایش هر رنگ خواستی از اینجا هم میتونی انتخاب کنی و میتونی که باید قسمت ویت از اینجا میتونی اندازش انتخاب کنی اما باردر چی اندازه باشه نه از این دش نوعیت چنز میتونی خط فاصله دار فهمیده شد؟ آره باز میریم در قسمت پیکچر لیاوت لیزی کلیک کن ای باشه ای چون که یعنی اینجا مو دوباره میخوانیم اسمارت پیکچرز اینجا هست خب آره اون رو دوباره میخوانیم من بله اینزی پوزیشن باز باره اون تو پیش یعنی قسمت پوزیشن چی است این جای رو نشان ده جای پیکچر را نظر بر تکست اینجا ما تکست اول نشته کردم چون ما تکست نداریم در داخل متن خب یعنی صحیح شد اینال پیکچر را اسکرین معلوم میشه نه ماریم نیزه قسمت اینجا ماریم تو ای که بدانیم ای چیکار مونه ای پیکچر را در وسط تکست میره خب از این باید فرمت انتخاب کنیم هر جای خود بخوای اما قسمت میبره پایین بال وسط وسط آورده شینگ آورده شینگ طرف راست آورده این قسمت فهمیده شد؟ باز میریم دیزه قسمت اینجا است تو که تایت این اونو تکست را مطابق در چی برابر مطابق در پیکچر اسکویر در اطرافش قرار میده behind پیکچر در پشت چی میبره تکسته فرند اینا edit refined بیسیکلی که تو میتونی که مثلا از دل خود یک دیزاین بده تو کو تکست کسم امور رقم که من پوینتر رو کش کرده امور رقم تکست تنظیم شد نه یعنی میگه رپ خوبه موو وی تکست یعنی هر چیزی که ما موو کنیم تو تکست پدیده یک جای موو میشه فیکس پوزیشن تو پیج یعنی دم جای مانده و ما قسمت قرار میده فهمیده شد دیگه موریم در قسمت برینگ فارورد اینا که سر پیکچر کار سر شپ کار میکنه خب باز ما کار میکنه یعنی شپ هسته یعنی جو ما میخوانیم اینا فردا شب میخوانیم باز اینا میخوانیم میرسیم به قسمت از ای الاینمنت هسته یعنی این پیکچر از ما در کجا باید کار لیفت رایت سنتر اینا الاینمنت ها نوشته دیگه اور خود تو باز انتخاب کن فهمیده شد اور چیز گفتین الاینمنت بله کجا رفتین اینجا بله جایش تعیین منه که در کجا باید قرار داشته باشه نه
صدا میاد؟ آنان میاد گفتم خوبه. صحیح. باز میریم در قسمت چی؟ اینجا یعنی جسا گروپ کسا تو در اینجا دیسیبل است. بس چون اینجا پیکچر دو دانه نی یک دانه دو دانه که باشه همزمان آردیشن سلکت کنیم گیرم دبل شب برای کار منم کن. خواسته. آره. باز این قسمت داریم اینجا روتیشن دور میده پیکچره. باز علاوه بر از اینکه همون لازم نداره ما میتونیم اینجا قسمت استفاده کنیم. فهمده شد؟ آنان. ما این قسمت کراپ کسا کات منه این تو هر قدر که ما بخوایم اون قدر بلدیم کراپ اینتر بیدن. فهمده شد؟ آنان. باز میریم در قسمت انزه این سایز تعیین که مثلا برش بلندی چقدر باشه. دیگه اورم لازم نداریم چون اینجا کلیک کنیم انزه ممکن سایز تعیین. فهمده شد؟ آنان. بسیار خوب. کدام سوال داری؟ نه سر داشتم سب ليش مسیج. باشه. يلا خلينا نضرب. باشه خوبه. دیگه این درس امشب هم قدر است خوبه؟ صحیح. دیگه وقت خوش. خداحافظ. ما ویدیو رو در یوتیوب میذارم بازم توخ کنم. باز ایمیال تمرین کنم چون اگه تمرین نکنی یاد تو ماره. نه منو منالی. آره نماز خوبه. کردم بزمون. باش. خداحافظ.